رسیده بران داخل ثبت اسناد سر شوکر اصلا نه آقا جلو نده بیا نبیجه با گوشنده لبونه تا پسنی ما همراه پاچسه خب؟ داره خم هر چه زود ندارم و نومده؟ اما تیمی میدم کارم دست مورد سخت رو پانسه که میدم برام زن بشونو همین منظور ده منظورم چه نمیدونم چه نبوده کنه دقیقه صبر کن خب زبان گناه دارم آره باشو آقا من گناه دارم سوان نونی خون دست من باش ورد دست من لازم که دوره چه نگویدی روی کنم واسه دوباره درد سر رو با این فیلم بجرم بیان هم باید صحبت آقا میگم با میخوام اینو برم این رسیده بران داخل ثبت اسناد سر شوکر اصلا نه سند زلیه واقعیه سنه کمه سنه زیاده اگر زدی روز کش تو متاسفم بابا نشونش بدی احتمالی داره تا احتمال داره یا خمونه یا انزای ما خمونه خیلی هرمونه و پیاسون ولی اما خمونه بیوسه تایست دیگه تا مو چشم درست چون بران دیرو نگاه ارمه بدون اسم زن نیرفتم من در تر اصلا نونس بعدش سنه برکس اجامه نه تا بران پشت کنم اصلا شاید اینو در سنه اصلی میخوام بران پشت کنم میتونم خیلی بود میتونم ولی چیتون بضاوت نکنم برام ترا هم نه ماشین درست پیاده نه کارتی دارم هرچی خواستم سو زنده ها وادی رو نایدم بعد تا این ماشین رو بسونم نه درستش یا نه بریم داخل سر
چه شکل اپراتور سیزریان ماشی یا خورده خرزش بالاه دوری خود که ما چون گفت آسا کار شده دمت گوه سه کارت است که پیال گفتم با تو نیست برای سه کارت خواستم در مورد میرزایران خان صحبت کنم. ما قبلا صحبت کنم که گم خان نیست بگو خب گم قبلا خان بی ولی الان طبقی صحبت که حادی انجام داره دیگه با نوه خان دوباره بریسار مردم هیجه میکنه تا دوباره متحد بون حکومت کنه و مردم اشایر حالا مخوام نیرمش چه بگم حقیقت داری یا نه ولی امروز حتما میخوام برام جستجو کنم تا یه ریسته فیرال اینجا افسر المال تا من اصلا واقعیت داری یا نه ولی شک دارم مطمئن نیستم داریم 50-60% مطمئنم که نوه خان دوباره بریساره چون نیان اله چه قدرت و دست بدن دور دو ماشین دو سایه به این طرف رفتم رو برگل سیر کردم دیگه با دو تاوایی برگل این سند چمه چه قول نامه شده دونش اومدید آخرش نگولی زنه یه راه دوره که بابره شکایت پیانه کنی که شکایت همون خیلیدار بابره یکی نمیمند یا هم بجلته مزید بسونه نظام دو تا او بجله داره و پیا یا تا خشنه یا تا پیا من نشونش دا و نظرم ای توش معلوم او بجله نشون پیا داشت پیانه گرزه پیامه زمینه سید همینطوریه آقای صبران داخل بیمارستان آقای پرانتون مدید اصلا چه نارستوره باید دارم برام بینمش برون با باید یک کرون آره
بیمارستان نیبو فیلم خود خدا بهتری دونی اون یه وقت نه دوباره در سر روشا بسید و دوبین تحدثونه و شکایت کنه دولت چون بیمارستان اجازه فیلم برداری نمیشتنی ماشین میزنه اون رو بیزنه داخل ماشین میشه تو اوه ساعت سوال رو رفتم جدی رو هرچی هش گفتم بعد یک کور نسیم نگو با این پرستار چه پرستار هم اگه بات ایزاد نظاماتی که می بسم ده سنت چردم رفتم داخل رفته اسناد بارده تا برگرد شد بودی تا برگرد که مزید هست چه مزید هست؟ تا چی دام مزید؟ واسه نده مزید دامو تو چته؟
همون روش زمین سری سرد من مزین نزه نام دو تا بعدیش نرام خاطر نواب رات یا موردو اصلا همون بتونه سو مزین طوری کنه الان اگه دو تا مثلا سنه دو تا بعدی چی سنه اگه دو تا شمه نامی خود نامه شمی البته اون تا نداشت دونی اصلش نداشت ها اصلش نداشت این دان پیا مردم تان زیاد داشت پیا یا نشو پیا داشت پیا نه گوزه صافون فروتش اون اصلش نداشت این هکی پیش مو اصلا مو دو تا بیشتر عشان نره پاکسه برای بیسه جمع قاشه Biçimi ders konuşalım, bu barcası گوسنده داره خیلی تایی چی؟ راحت نبچه کامل چی بس مشکنی بس بابا همه کاملی بگو Gel gel nerede? Al. Abi ya. Abi abi. Bu kitabı da bana koyacağız. Abi ne evladım ya? Gel hocam. Al. Buraya çamur içeceğim. Ben ya bir şey daha olmayayım. Yok tasdik. Ama bu Celal'de bir o ya çiğ olmaya biraz yağmur. دستش در نکن بکن اینا بجه Koydsene. بجه شو تاسنه ها Michał, ty się نه بجه با گوشنده لبونه تا پسنی ما همره پاچسه خب تا تو لازه دردی مرس میشه میکنم من میشه خوابه نه میشه نمیشه دیت دو چاره چیه؟ ها؟ دو این نیره حواست باشه خب یا این هم با همه Abi abi. Nerede yapmasın? Ne aşı diğer şeye vermeyeceksin. لا ایمان نفهمت یا خودش چی بود الان تو خیلی تنه خرج شدی همین ایدهشی بیشه بیا برم نه سنه بریم پیا خودت سنه دو سنه تا چنه شمه دو تا شمه خودت داشتم خب بتابرین زویش بتابرین شکایت چکن من پیانش نوستین پیا و روزی من ماکس بی اصلا خواست زرباز کنه زرباز کنی نه دیگه دنیشتی دان رای زرباز کنی بعد صحبت چدی تو نوردی میگم تا خوبی با صحبت حل نیست گم خوبی تا با پیا صحبت کنی اصلا من چیه شما هاش Nasıl بسونی شما رو diyeceğiz میدیشه بسونی basıklı? من اسمش چیه گم رو داخل بیمارستان تیمزی ساختمون گم با تو سب کن گم تیمزی گم این دو تا بجه چمن دون خان باشون داشتن سه پرنده برام زمین پیا بسونم البته با اون پرستار که با یه ایجاد نظامتی که بیار بوشه ده پرستار هم بسته ایستی گم پیا وی سایه یا زمینه بیار کن Vallahi kaşı kimi? بخیر شکایت کنی اصلا شکایت نکنی شکایت نکنی Sıkap yer kimi? شکایت نکنی Tamam. تو سب کن این پیا مزید اینو با دارسه خان کیده همه شو داخل یه بانده اینو دست شو کیده داخل یک کاسه هیچ کار هنی تیزی دوباره کن چرا؟ Lan Fatih. بتا برن کتاب نام کورو ایران یا اون تریدش کورو Yok hani dönemi bu cümleyi bilmiyor. Sıvaş. ایمان هیچی دست گفت ساختمون و دست رو جوین. احسان بگرده برا برا ساختمون ولی دست کنم هیچی هم دست نیست دوتا شمه نونو یه چی شمه ساختمون چطور دست مورد؟ تمام رو تا پسی همه خیابون جاش وسیته تمام ایجازی تو بردی. اصلا دوری هیچی مدرس یا گدو تا برگلش شمه خب الان چه تا شد دیسته یا ایت این برای پیان محکوم کنی شاید اصلا اون تا ته پیا بود شاید مدی داشت پیا و دو تا فراتیشه خود ستا خیلی پیابسونش با برای من پیا چه یا برای رو بجرونی لایف کنی تو سیتی نیدی ما به دوباره من چی بود چه تازه رو نمدومه چی بود
سمدر میا اسام خون مکده یه سری اصلا فریزن نیبو حرف بزنی با تو فقط گوست دارم یه بار صحبت کنی گم باش Böyle ne akua? Kupa, gotse, naus bi hami dor hami yo. این گفتم به مین اینی رو Hamo soma, beyta sade bi. ها Biza para yapar. Yeni şahsi tatlı hepsi ki. Até Mustafa yani nerede ya medya nahate dünya gazile altını olsa şu kelime aşağıya çıkan o çıkıyor sinu bugün. ما دوست رفتیم پست شد ولی تا جفتر الان پیانو نیشناسیم خب بفهمید چی مزیده و خون نرفی چلده شاید همی با خان این پیان بابران تا اصلا دیدی جفتر روسا پشت کنی ایشا آری بری چی خیلی گوشی چی نشون ما باشتون ندیدیم آبی گل برایم بیم اصلا صبحی تا رای برسان و زن خسته بیون زد حد نامد Ne aslında çası geliyor cevap. یه سنساشو بالای حتما ایدونه دیگه İşte ma bre kunda çine. Açesla koy. Gajla ki yemede bir sokoy. Geçilemiş nasıl dağılıyor. Gerçi o simu خبجره. ما خود تو اصلا نرفت کردم این لا تهرب ندري. أبغى مثل هذي. الو اوزار آمدید یعنی خوبی؟ ممنون سلام علیکم دست در نکنی سلام راسته مال چه؟ بشک جنگی واسه جد بس خیلی موزین برنج بس پنج سال الماما بیو ماما بیا تو بیو سلامتی شو قربونه مزید لا لا ولا فابغوتي ما تساس كناس أنا مثلا ما يبغى أنا من قوم جلاد بسم الله الرحمن الرحيم ماما ماما زعزعت الساق اون زمونه چی شاد دفتری ما خانه چی شده؟ خانه ده خانه چونه شده
ایسته زمینی مال تونه و مشتینه خشمتی دست میچی چه دونه ساختمون ایستانه و شیسته اینه ایسته داره سکنی دوخه قلعت سکنه خانه بیسته تاویشه شابی تایی ما دوره خانخانی نشون ماما من گندم تو بابا دارو بابا نه نه اون خانه چه دونسو خانه نه بعد می برده نه کوبی خسته گشته زود از دو شوره اصلا سه زوری گفته ماما شاید ماما سه زوری گفته زوش وقتی ایگه سیسه زوری گفته ایگو خان سیسه زوری گفت سیسه زوری گفته؟ اینترسن زور شوره بشوره دنبال شوره زور شوره همیشه هرچه از اون جایی که برای همون کار بل ماما نه جارت داد ایگه اومد دوباره خانه اومد خانه هر زور داره خانه هر چه زور ندارم و نومده همین زور امریکا خانه امریکا زور نداشت ایران یه سر سوی داشت دوره خانخانی و امریکا ولی تابه بی گفته باشه هر چیزی نیستیمو بگو بخیلی هم های هر چیزی دونی اون بگو زمونه چه خالی آرامه یه تاشو چه که ده بانجا دو شیسته از زمینه شیسته چی چه از دوره نها خانه لیبانه آوات بیا بیان دست نکنی باش اگر دونسته با همون زنی خیلی تنسانه بگی تو اینو نزدیشتی ماجایی یه چیزی تسته آره از بسی دمی رو تا پرسیلی میتونه یک یک کاری کنی اما اگه اون اصلا نیست بخی میجه ولی چی دعوا کو ایسا نمیره نه تو دارت اری بچه که به تلیخان اون پاپاسی رو خیابون میجه بچه چه نیشارایی؟ این مارا یه دوتا دایدودی پوسشو چه دی که ها هستو خان هستو والله دفتا اونی داره هستو نغرشو نغرشو اصلا برشون رو در ما خواهم صحبت کرد ترسش داره این حس به تو که باید زیانه بکنده بود چطوری و منسی چون من دوباره این فقط بفهمم مزید باش کسی نگفته یه چیزی ولی اون مطمئن هم مزید باش شده مزید یه تری همه قادرت کو بیاره چی بیا زمین بروش ده نفر ما چرا میبزن تو سر در روزه آزاد من نیرم باشه به پارچه پالیشه به قاش شده چه پاچی سنتی روزه خوش کن خوش کنی تو سن بهتری از ساختمون چه دست مبره حتی برای کو بزوری برای که بزید خب باید چند پستو کنه سه. اما چی گفت کسی رخی جلوانه خب برای کو پستو کنه به میگوی چه سلامتی میدم این کارم دست مرا خود سخت رو پانسه که میدم یه ابو بجردیم های پست کنیم و خیلی میگیریم با همی چند منی و دوزه پستشو کنیم و بچه خوبیم
حرف بزن. آدم نواتی چهتا بودی. آیا تو برو دوم نه پیان اومده الان به 2 سال زنگ نزد حرف بگو به باندی. با سکنی با برای همون بود با این نفر برای مواد حرف یا ما زنگ روزی تکنی برا پرس رو که من همونه پیا کنی یا اگر اومد برا تعقیبش کنم ایگاه هیچ کار نمونه می روستا آنگاه نیست تو تعقیبش بیچاره من همونه شکر ما چه بدونستیم با تغییرش اصلا ما گوری سند اصلی نه اصلا چی بیتاشتن من هر رو وقتی دمونه شد بچر الو مالو Date una vasco. Onime put. Oh. بشه Oh. Hayır, tile giriyor ya bana o kitler. Ya onu ben bu tez günahlar. Bu zaman bırak o bakayım. Biraz ki bana ta bakayım. Ya bir bana ta bakayım günahlar. Bu bir bak. Bu bir bana ta bakayım. Üç. Bitinirse okunamıştı gidiyor. Faz o teu Ne? دومانی بیشو خدشو بیا Ya خیلی تای میشکنی. دو به همین این زیریو اسپری Haydi öbür boy mişat ol. Moğol koy. الان بیده بر Hey! اینو برو بادا Moğol koy. Ya bunu alalım da tak. Takısı sen hoş da biliyor musun? Okunuyor baba bak şimdi. Hadi hadi. Daya sana var, çay sana tu var da altı proju tabakını.
برو دومه من پیای آقا یا نه Tamam bırak ne aşk ağacın yastı bir. Atıyor. Evet, çiş. Evet, به تازونه پشتون شخص کنم داده انداخت میتونی چیزان ای گفتن ها هست ولی ما تا نپرسیم چون من عملی باشیم یا نه اینی گفتنم اصلا زدش باید Sonra koy. Ama bak ama nasıl saktığını yapıyor ya ya. Masumda ders var bir o khal. مشروط olması Tozu koy gayet var de. Bakın. bakma şeyinde Tamam baba ses ki böyle. Şöyle bir havaya. İyi bir hava. امیرو امیرو سلام کن بس حرف بزنم میخوای بگی هیچی میخوای یه سینه برد در مورد سنه آقا دوستیم بود قشنگ تا من در مورد تو سنه خود قضیه خمونه دو نموس ما دو همونه که نیتاییم به صدا رو الان یه ما بی یه ما خورده حامله بیرون ولی قلبت تشکیل نموبی دو گی نیتایی چی مثلا به صدا رو بوده همون نیتایی چی زنده ای و حرف هموسونیم فکر کنم اصلا بعد هیگو سی زنده خفن هستم و الان انتگو با چه کنیم ها ایگوش با چه مثل خون نیستم که بام زنده خرابی بود سیخ تو دونا هر کاری چی بود سی آیندهش بچه خواد دلیش خواب بزنم بچه خشکی نبقید و یه نفر فکر کن یه نفر در نظر داری بهش فکر کن ما گفتم عروسی کنیم 1000 تا درمون هست ولی الان دو گی نیتاری نیبوی الان قشنگ حرف تا بزن من حرف حسابت سنه من حرف نیفهمم نزدیرم. نونو هیچ چنایم مرا قشنگ صحبت چنان کن میزن اون مستقیم حرف تا بگو تا من نگو چه میگم به یه نفر فکر کن یه نفر یعنی چه تو نیفهم یعنی چه من قشنگ حتما صحبت باید کن. بگم قشنگ استوری بگم قشنگ بگو قشنگ بگو من نگو چه بگو میگم دو تا به یه صحبت کن نفره، بگو. اگر- یه نفر مثلا نیبو منظور از یه نفر چنه آقا یه قشنگ. دوری نه من بگو یک رو نبیام زنده نه منظور نیست برام زن بشونو همین منظورم ده منظورم چه من نظر این گنزه و در آقا ترسون هی باید حرف بزن حالا چه خطابات بس عوض نکن یه سال مه باید حرف بزن و توی گناه آن رو سوا من هیچ کنه در نظر نه چه نبوده کنه دقیقه صبر کن خب زبان قشنگ بگو اوسی یه امیدی داشتی گوی تا بگو هیچ کنه در نظر نه رو های گوچه تو من بو برام علی چشی ندارم نیتر میسه نیتر زندگی خب باشه هم یه چی رو در نظر جمعه
اما خیلی راحت غیبتی میگم برای یه زنی بس سی آینده خود دو صبح دلت مثلا بچه خواهی میخوام یه نفر ایشناسو این ریم سیش مطمئن بود که اصلا زندگی بند نیست خیلی هم دور خوب و حرفم گوش دیده داشت بی صحبت هستنه صحبت سنه آقا من نمیتونم دارم بس داوت بود خب باشه من به صحبت جا من به حرف جا من به همین که بی اهمیتی که نیست به هزار تا حرف بده بیامتی چی شد؟ خب میخوادم بودی حرف هست امیرو من هر شما یا برای مفکرشان دوست نیستم داری تو که رو تمرین بافم دست تا او سر بیاد تمرین باید من حرف بزنم درجه تو تا هر چی احساس بزنم یه رای ده هر چی هم بگوی ما بی تفاوت هم اصلا کسی مهم نیست میخوام وطیت دارم بکنم جو خود اصلا صحبت چم نکن بلیش یا تمرین پاچی سنت عمران لباسم عوض کنم میخوام دونای دلش بچه خواهی زیاد تو رفتاری کنه مدونم نون ایسا ده؟ برای؟ نه او بیدار او داب تناوني قلاب ها استخرج وامون برای شو ست دلش ناراحت نه صبره بگیرین من گناه دارم آره باشو من گم گناه دارم سوال نونی خوان دست من باش تو ورد دست من وقتی به هر مکسمونی جبجبی من گم تابرین پاش سن باشه صحبت کنیم در مورد این مشکل هم چه سن نیست مشکل هم چه حرف نمیشه گم صحبت کنیم در موردش چی تو بگید صحبت نیست میتونه شما جنو نخواهش جنو نگم دو تا برای مادی هم گم برای در خبری بیزنیم بزر پیامه بخون مادی هم برای چه سنه دن که دوره این بوشکه ای خب این بوشکه ای که ممکن کنی ساکن میشم برو آه که پروش تابرن آه تابرن دیروگی ایمان داستان همونه یا آوردش کن یه تا دل خواست کنی بابا تابرن میشه بود داد کارش بهتره
باشی خود برو خب برو دستش نمیاد داست بهتره دونستی؟ Gari dzobie, przestanuje. سعی چند رو داست بزنیم درستی؟ Oranın sonra. تو دون همون چیزی نه راه تو داست سینیم
دست مزید آمد خان داخل یک کاسه اینجا باور نشد. تو هیچ دومه چه خبری شو؟ رفتم به ساختمون تا یه آن خانی اونجا توی بوجه بس هموزا واسا ایتر حالا برم باید در بس کنم خان توی بیه گوچه تو خانونه با حرف باور نیکنی ها؟ خان کوه بی اصلا ما الان نفهمیستیم که خان اومد تو داخل میانه که می اون بدم حرفت ممکنه اوسه بگه خانه او رو بیانه او رو بی مخواستم برم باید در بس کنم گم دوباره یه شرط نیامه نامو بلیش کن دستی اومد چطور دوی شاب بکن الهی که اول خان هموسه ساختمون واسه مطمئنی هادی آه، رفت مورد باش رفت. بریم ده نه راتیانه مزی اومد خواستم برم باید در بس کنم نه اصلا یا چیه چه باید صحبت ساختمون سه کنم همونو بی نه کدوم رو بی سنان شعور منتظر خمو بیان ما حرف باور نکنم نه چیه سرت پت مکسی خون سرت منه بگو چی منه ایسی چی زحمت چشان چی ساختمون جدا من این رای زحمت چه شما اینه چینو گم قشنگ رو اسم نتی کنی آقا اصلا مراتو اصلا همین سنی که مراتو یا مدابی تو سب که یه درونی کنه من درویتی دارم بیرو ما خوندونه سو حرف نباور نیکنی بیرو چه نه بیا تا که نشون درم پیش اجرا کن عکس چند وش دارم چون نگوی دروی کنم یه آرام خانه ترسم برم باید زربست کنم مثل دوباره درد سر رو با این فیلم بجرم بیان نشون تو برون درزا تا من های خیلی سکنی یه ساختمون خمونه هیچ نگوی دروی کنم خواستم برم باید زربست کنم گم که ولیش کن بوسی یه شریه سی بود بپوس چند بحثه ساختمونه مزید و خان باش همکاری کنه دست شو داخل یک کاسه همیزا باسار چله پودن بسه ترسون برم باید زر بس کنم دوباره یه شری گفتن تا بیام یا عکسش گم دور دارم باز خب پیش اجرالا دیگم بیشا باور نیکنیم دیگم با خاند بار اومده مزید خان و همه پیاچی دیگم که نه همه شو دست شو داخل یک کاسه باور نیکنیم اگر این به اینو نه میگم ده او با مزید نیستم با مزید همکاری میکنم مزید بودم زی اشتباهی شان تو بسیم در ولی در الان دست خیلی جروت میشه درو زندگی اون چه که اون دومه چه مرخصی بود دومو ایشا که من پاکیزه اندی ستای رفت یه کاریشی چین خشت این آفی با بریم بفهمیم نه او بریم بزنیمش با بریم بفهمیم نه او پیاز چیه او پیاز چیه ما خم او رو با پیاز رو بس نچردیم او پیاز ما در زاره و خانگو خانه را یه چه آمه چه نار از او رو بابا بفهمیم الان خان کورمه بعد چیه؟ آه خالی پوشه بس سای چی پوشه بس چی آنچه پوشه بنده مثل آمه خاک شایی چی اصلا چی زده کنی کار کنه کن راستی الان موضوع قلیل هست کلان یاد خان عمر کلان مالیات چیله کلان سونه زوری کو آقا تو ایرو است ما با عادی بریم نه من بگیل راکنم بیا بالا من تا بیام کنتینر واسه سکنم شاید تا مرتی ذره بحث کرد خوبه تا بریم داسته دیدم به همین تا بریم نه اصلا کلی
داخل مهمی مشروعی مشروع باز تا بنسبة بافت چی نمیشه بافت قشنگ شده شدی مطمئن بیچاره تو فهم فیش نشونه نه امورو خشت اینا کیا کل پوشه بوان بیا عد بابا نیکی دی باسی داشت که من اصلا خشیان خب بدین تابرم خب بدین تابرم تو نرفته بابو